عمری از بی کسیم سخت به خود پیچیدم، آرزوهای دلم را به خیالم دیدم. گاهی از زندگیم عشق طلب می کردم، گاه از باغ و چمن غنچه و گل می چیدم. مدتی هم به رسیدن دل زارم خوش بود، باز از درد به خود یک سره می خندیدم. هر زمان لب بگشودم که بگویم دردم، از گزندی که خورد باز به دل ترسیدم. دل چو مردابه به هم ریخته در دامانم، بر تنش غنچه نیلوفریم پوشیدم. مثل یک مرغ اسیری به قفس پربسته، دانه حسرت و آه از نفسم برچیدم. آنقدر زخم به تن خورد در این وانفسا، دیگر از هرچه رفیق و آشنا کوچیدم. سر به زانوی خودم خیره به در می ماندم، هر شب از برزخ بی هم نفسی لرزیدم. پای این جان به لب مانده شکستم هر دم، زیر هر لایه از این درد فقط پوسیدم. بس که فریاد زدم هر شب و روز از گریه، مرگ خود را به دو چشمان ترم هم دیدم. هم شدم کافر و دشمن به خودم از حالم، هم از احوال خرابم به خدا تابیدم. من فقط یک نفس تازه برایم بس بود، پونه را کشتم و در مرگ خودم نالیدم.